چالش بزرگ، آیا صدای سکسی داری؟ چطوری بفهمم؟ امروز یه چالش جدید و هیجان انگیز رو داریم. سوال اینه: آیا شما صدای سکسی داری؟ دوست دارم بدونم که چقدر به صداتون اطمینان دارید و آیا فکر میکنید که صداتون سکسی هست یا نه؟ نظرتون رو در کامنت ها بنویسید و بگید که چرا فکر میکنید صداتون سکسی هست یا نیست. یادتون نره که تو این چالش شرکت کنید و با ما نظرتون رو به اشتراک بذارید که آیا صدای سکسی رو داری یا نه. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. لطفاً ازمون با ساب و لایک حمایت بکنید. ممنونم که کنارمون هستید. همتون رو دوست دارم. چهره زیبا یا صدای سکسی؟ خب پس شاید زیباتر از یک چهره زیبا، صدای سکسی یا تون قطعاً میتونه جذابتر از یک چهره زیبا باشه. من امیدوارم که شما این رو به عنوان جنسیت گرایی یا هر چیز دیگه منفی نگیرید. این فقط یه موضوع جذاب و سرگرم کننده است. مثل همیشه ذهن خودتون رو باز نگه دارید. تجربه شنیدن صدای سکسی. همه ما تجربه کردیم که یک لحظه وقتی با کسی ملاقات میکنی و وقتی او صحبت میکنه از ناحیه زانو ضعیف میشیم و سست میشیم، یا شاید صدای اونها شما رو کمی برافروخته میکنه، چون شما فقط یک صحنه کامل اتاق خواب رو در حالی که اونها صحبت میکنن تجربه کردید. صداها بیش از اون چیزی هستن که به اونها ما اعتبار میدیم. همچنین ممکن هست وقتی کسی صحبت میکنه صداش مثل میخی هستش که روی تخته سیاه کوبیده میشه. در هر صورت در اینجا چند دلیل وجود داره که چرا صدای بعضی از افراد واقعاً تأثیرگذار و سکسی هستش. صدای سکسی، دوباره بگو. وقتی به کسی گوش میدید که صدای عالی رو داره، تقریباً به هر کلمه‌ای که او میگه پایبند میمونید و اینکه آیا واقعا گوش میدید یا نه داستان دیگه ای رو داره. گاهی اونقدر صداشون رو دلنشین فکر میکنی که حتی یک کلمه از حرفاش رو هم نمیشنوی. شما باید از اونها بخواید که اون چرا که گفتن تکرارش بکنن و حتی بیشتر صدای اونها رو میشنوید تا چیزی که میگن. خیلی جالب بود. شما واقعا گوش میکنید موقعی که یک صدای دلنشین رو میشنوید؟ چون صدای سکسی رو دارن. به تک تک کلماتی که میگن توجه میکنید و داستان اونها رو بسیار جذابتر از اون چیزی میدونید که کس دیگه همون داستان رو بخواد برای شما تعریف بکنه. یعنی یک فرد معمولی بخواد اون داستان رو برای شما تعریف بکنه، مطمئناً صدای سکسی و جذاب اون داستان رو دلنشین تر هم میکنه. من تو رو احساس میکنم. شما میتونید از اعماق روح اونها رو احساس بکنید. داستان اونها عالی هستش. صدای اونها شگفت انگیزه و تقریباً میتونید ارتباط آنی رو با کلمات داستان و حتی قلب و روح اونها احساس بکنید. این قطعاً فردی هستش که میخواهید در آینده با او گفتگوی بیشتری رو هم داشته باشید. ساعت چنده؟ چه کسی اهمیت میده؟ ناگهان متوجه میشید که تمام حس زمان رو از دست دادید. اتفاقی که اگر با کسی صحبت میکردید که صدای یک نواختی رو داشت، قطعاً این اتفاق نمیافتاد. واقعاً دیگه مهم نیست ساعت چنده. برای یک بار هم که شده از مکالمه خوب و صدای دلنشین
لذت میبرید. برای یک بار هم که شده دیگه استرس زمان رو ندارید. عزیزای من، تو چالش ما شرکت بکنید. آیا شما فکر میکنید صدای سکسی دارید یا نه؟ تا شما برامون بنویسید من هم کمی نوشیدنی میخورم. ممنونم از همتون. لطف بکنید تو این فاصله ساب و لایک هم انجام بدید. ازمون حمایت بکنید. بریم برای ادامه ویدیو. از کسب و کارتون متشکرم. مردم بیشتر تمایل دارن که بخوان تجارت بیشتری رو انجام بدن یا حتی شاید واقعا چیزی رو از کسی که صدای سکسی داره بخرن. اونها میخوان بیشتر بمونن و دور شما بگردن و به صحبتهای شما در مورد کسب و کارتون گوش بکنن. به همین دلیل هستش که احتمال بیشتری داره که فروش موفقیت آمیز رو هم داشته باشید و تو محصولاتتون بتونید برای فروش بیشتر تبلیغات بیشتری هم بکنید. اونها دوست دارن به شما گوش بکنن و اگر به کسب و کار خودتون ادامه بدید صدای شما به تنهایی اونها رو متقاعد میکنه که این کار بسیار هم خوبه. واقعا همینطوره. من با شما شوخی نمی کنم. اگر در تجارت هستید یا اگر به دنبال یک شریک هستید قطعاً داشتن یک صدای سکسی یا تند میتونه یک مزیت باشه. مردم عموماً به سمت کسی جذب میشن که گوش دادن به صدای او دلنشین هستش. تحقیقات بارها و بارها ثابت کرده که عوامل زیادی باعث میشه که افراد بخوان با شما وقت بگذرونن یا نه و صدای شما یکی از اونهاست. تصور کنید که به خرید در یک فروشگاه مبلمان میرید و کارمند فروشگاه شما رو با صدای جیغ و فریاد کمی دلخراش صدا میکنه. بررسی‌ها نشون میده که شما بیشتر به دنبال کسی میرید که صدای دلنشینی رو داره. یقین از اون فروشگاه شما خرید نمی کنید چون صدای اون فرد شما رو اذیت کرده. ما گاهی اوقات موجودات عجیبی هستیم. دفعه بعد که برای خرید یا معاشرت با افراد جدید بیرون رفتید و اونها رو دیدید به صدای اونها توجه بکنید و ببینید که آیا احساس متفاوتی به لحن و صدای اونها دارید یا نه. به سادگی فقط میتونید آزمایش بکنید. سرگرم کننده و برای شما میتونه جذاب هم باشه. چگونه صدای خود رو تغییر دهیم؟ اولین قدم برای تغییر صدای خودتون این هست که تصمیم بگیرید چه چیزی رو در مورد صدای خودتون دوست ندارید. بیش از حد بینی هستش؟ آیا لهجه‌ای دارید که دوست ندارید؟ آیا شما یک سخنران نفسگیر هستید؟ در نظر بگیرید که چه چیزی در مورد صدای شما برای شما ناخوشاینده. این کار رو تشخیص بدید. خیلی آسون هستش. ابتدا صدای خودتون رو ضبط بکنید. صدای شما ممکنه برای شما متفاوت از صدای دیگران باشه. این به این دلیل هستش که وقتی صحبت میکنید صدای شما به طور همزمان در هوا و جمجمه شما حرکت میکنه. صدایی که شما تولید میکنید از طریق هوا به پرده گوش شما منتقل میشه، جایی که 3 استخوان ریز به لرزه در میاره. سپس به حلزون شما و در نهایت به مغز شما میرسه. در حالی که این اتفاق میفته ارتعاش تارهای صوتی شما صدا رو مستقیما به حلزون گوش شما منتقل میکنه. برای شناسایی تفاوت الگوهای صحبت کردن توصیه میکنم صدای خودتون رو در چند موقعیت یا سناریو ضبط بکنید، مثل صحبت کردن با یه دوستتون یا خوندن یک کتاب برای بچه یا ارائه یک سفارش تجاری. شواهد نشون میده که میتونید صدای خودتون رو
دستکاری بکنید تا صدای دقیق تری رو داشته باشید. کتابای زیادی وجود داره، از جمله کتابای صوتی در مورد آموزش آواز که شامل تمرین‌های نکات گرم کردن تارها هم میتونه باشه. یکی از بهترین ها برای امتحان میتونه کتاب صدای خودت رو آزاد کن اثر راجر لاو هستش. من توصیه میکنم این کتاب رو بگیرید و بخونید، جالب بود برای من. یادتون نره که تو این چالش شرکت کنید. نظرتون رو با ما به اشتراک بذارید که آیا صدای سکسی دارید یا نه. لطفاً سابسکرایب و لایک و یک نظر رو برای من بذارید. من مشتاقانه منتظر دیدار شما در ویدیوهای آینده هستم. خداحافظ.